سید صاحب برای ما میتونید که من یک شعر بخوانم؟ چرا نه؟ به شرطی که پیدا کنی. به شرطی که پیدا کنم. ببینم که کدام شعرش خوب شست پیدا کنم. خب دوستای عزیز، یک شعر سید صاحب پیدا کردم که مطلعش نصیحت پدر به پسرش که حتما را به پسرایتان دیگه نصیحت کردین نه؟ بشنو از من چند سخن گویم به تو ای گل پسر، زان که هستی از جفای چرخ گردون بیخبر. تیر شد ایام طفلیت به آغوشم یقین، در هوای گرم و سردی بودمت بالشت و پر. کردمت شامل مکتب با هزاران آرزو، تا شوی از راه تحصیل صاحب علم و هنر. نه به مکتب میل کردی نه به درس و تعلیمت، فکر تو بود دائما در کوچه و بازار و شهر. کردی شوق تفتف نسوار و سکرت را همیش، میزدی اندر غیابم با رفیقان دیگر. بعد از آن رفتی سراغ چرس و تریاک و چلم، پیکه های چون شراب را کرده ای بالای سر. در طی 10 سال ز صنف 6 بالا کی شدی، رفت از من بی مفاد یک عالمی خروار زر. از دیجیتال تا بسیدی هم ویدیو کاری تو بود، شب همه شب تا سحر با چند رفیقان دیگر. گاهی بودی اجی دیوگن، گاهی بودی همچو قیس، میزدی بر روی هر کس تو کراته سر به سر. گاهی چون بنقشی چوندنی اینا خلف، چون شکستی شیشه موتر و کندی دم خر. فرق چون خرد و کلان هرگز نداشتی در سرت، در مجالس می نشستی از همه بالا گذر. تو به حرفی من نکردی جان من، در طول عمر تیر کردی از سرت در این جهان خوف و خطر. خواستم در جامعه تقدیم کنم فردی نکو، حیف صد حیف آرزویم کردی برباد ای پسر. این بسیار جالب بود سید صاحب. خب سید صاحب برای من بگین شعری که شما نوشته بودین و من خواندم، بسیار کنده خواندم، درست خواندن نتونستم. چی رقم خواندم؟ بسیار خوبش خواندی و افسوس که خطای همون کتابم خطاش یکم خورد بود. بله چشمای ما ضعیف است و ما پیری است. خب سید صاحب میشنویم. تافته گلدار کرده اید بگذشته و نو سرخی بر اخسار کرده، لبسرین فول و با لب سرمه و دیدار کرده. گرچه در عید مرا خون جگر ساخت نشد، حالی از سر حواسی کرته ای توار کرده. گفتم اشی زنکس نیست مرا پیسه و جیب، 3 شب و روز بود او قطیمه قار کرده. دین روز رفته به خشتامن من گفته چنین، شوارم روز مرا مثل شبی تار کرده. زن همزایه دهید کرته مخمل بطنش، به می در گرفته تافته گلدار کرده. این غیبت خسرم آمده از دفتر خود، خشویم حرف زن را با او اظهار کرده. مرد فهمیده چنین گفت با آن خانم خود، دخترم گشت رجوع شوهر قرضدار کرده. سیر آش است درک نیست در بازار وطن، هر کجا متکرین گندم انبار کرده. غم روزگار خردی و حواسی دختری تو، دختر تیز نکر راستی بد کار کرده. آفرین باد با آن داماد بیچاره من، که در این سال زمان تافته گلدار کرده. گرچه در دل سیاد بود خیلی زیاد، حرف چند نیک کنون عرضه به اخبار کرده. به و این واقعا عالی بود و اما تو روان خواندنش و بالاخره در مورد اونمو زن دیگه سید صاحب ما در زمین آغازی که شعر خواندن تا حالی فقط شکایت کردن همیز زن.